شما توی این عکس چی می‌بینید؟ شاید به نظرتون یکم عجیب بیاد که چرا این پسر بچه بزک کرده دستش رو دور گردن این آقا که یکی از بزرگان دربار قاجار بوده انداخته و اون دوتا مرد کناری چرا دست همدیگه رو گرفتن؟ جواب این سوال‌ها واقعیت هولناکی رو از دربار قاجار آشکار میکنه که کمتر کسی درباره اون تاکنون صحبت کرده. در این ویدیو درباره رسم غلام بچه بازی در دربار ایران و تاریخچه کامل این سنت در ایران صحبت می‌کنیم. لذا اگر زیر 18 سال هستید این ویدیو مناسب شما ساخته نشده و از دیدن اون صرف نظر کنید. در این تصویر پسری به نام تیمور رقاص رو با صورت آرایش شده دست در گردن نقی سرهنگ می‌بینید که در کنار اونها میرزا اسدالله خان و ابوالقاسم خان دست در دست هم در صف بهره‌وری از تیمور رقاص نشستند. در متن زیر این عکس نوشته که نقی خان سرهنگ با تیمور رقاص معاشقه می‌کند. میرزا اسدالله خان و ابوالقاسم خان آب دهن فرو برده و خمیازه می‌کشند. غلام بچه پسران نابالغی بودند که در دربار پادشاهان خدمت می‌کردند. غلام بچه‌ها پسرانی بودند که از نقاط مختلف کشور و حتی کشورهای همسایه به دربار آورده شدند و معمولاً وظایف آنها انجام کارهای روزمره، همراهی شاه در مراسم و سفرها و کارهای از این قبیل بود. اما کار کردن این بچه‌ها کنار اون همه مرد بزرگسال بی دردسر هم نبود. دردسرهای شامل کتک خوردن و حرف زور شنیدن تا سوء استفاده جنسی. در دوران قاجار از آنجایی که مراسم عروسی مردان و زنان جداگانه برگزار میشد و آقایان ریش سفید هم رقصیدن براشون کسر شأن محسوب میشد، لذا در مجالس مردانه پسر بچه‌های 10 الی 16 ساله به عنوان رقصنده وظیفه گرم کردن محفل رو بر عهده داشتند که اکثر این بچه‌ها پس از پایان مجلس مورد سوء استفاده جنسی همان آقایان ریش سفید قرار می‌گرفتند که رقصیدن را کسر شأن می‌دونستند، اما بچه بازی را با افتخار انجام می‌دادند. نوشته زیر همین عکس هم نشون دهنده اینه که ظاهراً بچه بازی در بین بزرگان اون زمان کاملا عادی و پذیرفته شده بوده. علاوه بر بزرگان، برخی شاهان قاجار هم به این عمل ناپسند مبتلا بودند، از جمله فتحعلی شاه. عضدالدوله نه تنها زنان بسیار فتحعلی شاه بلکه نظربازی‌های گسترده اون با مردان جوان رو هم ثبت کرده. در مورد ناصرالدین شاه هم شایعاتی از این قبیل وجود داشته، اما خود شخص شاه در خاطراتش بارها به این نکته اشاره کرده که از بچه بازی متنفر بوده. باید بگیم که از همه غلام بچه‌ها هم لزوما سوء استفاده جنسی نمی شده. وقتی غلام بچه‌ای رو به دربار می آوردن، اگه چهره و اندام زیبایی داشت، اون رو برای یادگیری رقص و آواز و گرم کردن مجلس‌های بزم مردانه انتخاب می‌کردند. این پسر بچه‌ها موقع رقصیدن شلیته یا همون دامن کوتاه رو می‌پوشیدند برای اینکه بهتر بتونن وسط مجلس غیر بدن. به همین دلیل هم ریسک سوء استفاده جنسی از این غلام بچه‌ها بیشتر از بقیه بود. اما آیا این رسم بچه بازی دفعتاً وارد فرهنگ قاجار و دربار ایران شد؟ پاسخ اینه که رسم بچه بازی در دربار ایران از چند سلسله قبلتر وجود داشته، حتی در دوران صفویان که حکومت مذهبی داشتند. در زمان صفویان روابط همجنسگرایی مردان به رسمیت شناخته میشد و فاحشه‌خانه‌هایی با فاحشه‌های مذکر به نام امرتخانه ساخته شده بودند که به طور قانونی فعالیت کرده و به دولت هم مالیات پرداخت می‌کردند. روابط همجنسگرایانه برخی پادشاهان صفوی به حدی بود که گاهی معشوقه مذکر آنها همیشه در کنارشون حضور داشت و همه اطرافیان از رابطه آنها مطلع بودند. یکی از اماکن اسکان روسپیان مرد قهوه‌خانه‌ها بودند. شاردان توی سفرنامش نوشته که من در تبریز و ایروان قهوه‌خانه‌های بزرگی دیدم که پر از پسرانی بود که خویشتن را به مانند زنان روسپی عرضه می‌داشتند و حتی شاه عباس دوم طفلی زیبا را به قهوه‌چی سپرد و پسر بر اثر تجاوزی که به وی شد به قهوه‌چی حمله برد و او را زخمی کرد، ولی شاه به جای تنبیه متجاوز و قهوه‌چی دستور داد شکم بچه را پاره کردند. در ادامه بگیم از شغل شریف لعابچی در دوران صفویان. روابط همجنسگرایانه باعث به وجود آمدن چنین شغلی در دوره صفویان شده بود. هدف از ایجاد این شغل هم سهولت تجاوز پادشاهان به غلام بچه‌ها بود.
لعابچی یکی از مشاغل بسیار مهم در عهد صفویان محسوب میشد. وظیفه این شخص لعابچی تنها زدن مایعی روان مانند روغن به ما تحت غلام بچه ها بود تا شاه جهت نزدیکی با آنها با دشواری کمتری مواجه شود و راحت‌تر بتواند دخول ملوکانه را انجام دهد. چرب کردن غلام بچه ها تنها در حضور شاه انجام میشد. این لعابچی ها وظیفه پرورش غلام بچه ها برای شاه را هم بر عهده داشتند. سرانجام هم همین فسادهای شاهان صفوی پایه‌های حکومت آنها را سست کرد. موضوع بسیار جالب اینجاست که دربار صفویان و قاجاریان روابط نزدیکی با آخوندها و فقهای شیعه داشتند، اما آنها هیچگاه اعتراضی به این قضیه نکردند و حرمسرای شاه همیشه پر از نوجوانهای زیبایی بود که هر روزه مورد تجاوز قرار می‌گرفتند. خب مسلماً وقتی مؤسس سلسله قاجار که همان اختخان قاجار بود چنان حرمسرایی را برای رفع نیازهای جنسی بیمارگونه خودش تشکیل داد، طبیعیه که جانشینانش هم این رویه‌های بیمارگونه را ادامه بدن. اگه دوست داشتید میتونید داستان آزارهای جنسی آقا محمد خان در حرمسرای خودش رو هم از این قسمت تماشا کنید.